هنر. وقتی این کلمه را میشنویم بسیاری از ما به یاد موزه ها و نقاشی های قاب شده میافتیم. بعضی مردم فکر میکنند حالا من یک طرفدار بزرگ هنر نیستم، نمیتونم اون رو متوجه بشم، یا اینکه فکر میکنند هنر چیزی است متعلق به روشنفکرها و یا هنری ها. اما در واقع هنر برای همه کسانی است که میخواهند اون رو تجربه کنند و اغلب هنر در جاهای بسیاری پدید میآید که ممکن است حتی متوجه آن نشوید. موسیقی هایی که دوست دارید، فیلم هایی که تماشا میکنید، اشعار، تئاتر و حتی احتمالاً ملحفه‌ای که مادر بزرگتان دوخته است، همه اینها هنر هستند. شاید تعجب کنید، خب پس هنر چیست؟ چگونه میتوانم آن را تعریف کنم؟ خب این کار سختی است. جریان‌های هنری هزاران سال به طول انجامیدند و در طی سالها به شکل‌های مختلف تغییر کردند. دلیل ساخته شدن آن از نظر افراد مختلف به دلیل فاکتورهای متعددی که هنر را تعریف می‌کنند. این بسیار دشوار بوده و در طول تاریخ موضوع تعریف هنر مورد بحث قرار گرفته، اما تعریف توافق شده‌ای برای آن نیافتند. با این حال بسیاری معتقدند که هنر هر چیزی است که احساسات شما را تحریک می‌کند. حالا عواطفی که در شما برانگیخته میشوند کاملا به تاریخ زیست خود شما بستگی دارد. داستان و تاریخ زندگی شما در کنار یکدیگر کسی که هستید را میسازند. به همین دلیل سه نفر مختلف میتوانند یک قطعه هنری مشابه را تجربه کنند و واکنش‌های مختلفی نسبت به آن داشته باشند. یک نفر فکر کند زیباترین چیزی است که تا به حال دیده. نفر دوم ممکن است از آن متنفر باشد و نفر سوم ممکن است هیچ احساس خاصی نسبت به آن نداشته باشد. کسی از آنها اشتباه میکند؟ حق با همه آنهاست. در شما ملاک‌ها و احساسات به هنری که میشناسید واکنش نشان میدهند. به این ترتیب آنچه شما احساس می‌کنید درباره موسیقی مورد علاقه‌تان ممکن است در شخص دیگری درباره مجسمه مورد علاقه‌اش رخ دهد، حتی اگر شما مجسمه را دوست نداشته باشید. این شاید ارزش توجه داشته باشد که چرا آن شخص از آن اینقدر لذت برده است. این ممکن است باعث شود شما چیزی درباره آنها و یا حتی خودتان بیاموزید. اصطلاح هنر تنها یک برچسب است که طی سالیان متمادی افراد مختلف سر در دسته‌بندی اون داشتند که چه چیزی هنر هست و چه چیزی هنر نیست. اما این واقعاً چیزی نیست درباره اینکه هنر چیست هست. تجربه شخصی شما در نسبت با آن و معنایی که از آن ترسیم می‌کنید. از این طریق همه به هنر متفاوت و هنری که پتانسیل رشد دارد واکنش نشان می‌دهند و از آن می‌آموزند. هنر این فرصت را به ما می‌دهد که داستان‌هایمان را برای ثبت در تاریخ بگوییم و به احساسات ما تأثیر وارد کند، چنانکه بسیاری چیزهای دیگر می‌توانند. Goodwill Community Foundation, creating opportunities for a better life.